تاریخ بشر مثل یک فرش پر از رمز و راز است و یک سوال نسل‌ها را به خود مشغول کرده: چه چیزی انسان را منحصر به فرد می‌کند؟ تقریباً 7 میلیون سال پیش شاخه جدیدی از درخت خانوادگی نخستیسانان جوانه زد و طلوع نسل انسان تباران را رقم زد. ظهور هومو هابیلیس با تواناییشان در ساخت ابزار نقطه عطفی در تکامل انسان بود. ابزارهای ساخته شده توسط هومو هابیلیس گواهی بر توانایی‌های شناختی رو به رشد آنها و طلوع نبوغ انسانی بود. ابزارهای ساخته شده توسط هومو هابیلیس نشان دهنده تغییر عمیقی در رابطه انسان و محیطش بود و طلوع فناوری را رقم زد. با گذشت زمان هومو ارکتوس ظهور کرد که نشان دهنده جهشی بزرگ در تکامل انسان بود. در میان دستاوردهای بسیار هومو ارکتوس تسلط بر آتش به عنوان یک کشف متحول کننده برجسته است. سوابق باستان شناسی داستان جذابی از هوش در حال تکامل هومو ارکتوس را روایت می کند. حدود 300,000 سال پیش هومو ساپینس ظهور کرد و برای همیشه مسیر زندگی روی زمین را تغییر داد. شاید متحول کننده ترین سازگاری در نسل هومو ساپینس توسط زبان پیچیده بود. هومو ساپینس ها مسلح به مغز بزرگ، توانای زبانی و سازگاری قابل توجه خود سفری را آغاز کردند که سیاره را تغییر شکل میداد. آنها از آفریقا خارج شدند، در قاره ها پراکنده شدند، در اکوسیستم های متنوع حرکت کردند و با گونه های مختلف انسانی که اکنون منقرض شدند روبرو شدند. موفقیت آنها تنها به دلیل قدرت بدنی آنها نبود، بلکه به دلیل توانایی بی‌نظیر آنها در یادگیری، سازگاری و نوآوری بود. ابزارهای آنها که تصفیه شده تر و تخصصی تر از ابزارهای پیشینیانشان بود، نشان دهنده تسلط روزافزون آنها بر محیطشان بود. آنها تیغه های ظریف، سوزن های استخوانی برای دوخت و نیزه های پیچیده برای شکار ساختند. شواهدی از بیان نمادین به شکل نقاشی های غار، مجسمه های تراشیده شده و زیورالات شخصی پدیدار شد که نشان دهنده توسط سیستم های اعتقادی پیچیده و حس رو به رشد خود بود. ظهور هومو ساپینس آغاز عصر جدیدی در تاریخ حیات روی زمین بود، آنتروپوسن. این دوره که با تأثیر قابل توجه فعالیت‌های انسانی بر اکوسیستم‌های سیاره تعریف می‌شود، گواهی بر قدرت تحول آفرین گونه ما است. از تغییر مناظر گرفته تا شکل دادن به سرنوشت گونه‌های دیگر، هومو ساپینس به نیرویی از طبیعت تبدیل شد. داستان آنها داستانی از انعطاف پذیری قابل توجه، نبوغ و اشتیاق بی‌وقفه برای کاوش، درک و شکل دادن به دنیای آنهاست. با این حال، این داستان چالش‌ها، درگیری‌ها و سوال همیشگی در مورد چگونگی زندگی پایدار در سیاره‌ای با منابع محدود نیز است. میراث هومو ساپینس هنوز در حال نگارش است و انتخاب‌هایی که ما امروز انجام می‌دهیم، مسیر آینده ما و سرنوشت سیاره‌ای را که خانه می‌نامیم تعیین می‌کند. برای هزارها هومو ساپینس ها به عنوان شکارچی و گردآورنده زندگی می‌کردند و زندگی آنها با ریتم های طبیعت در هم آمیخته بود.
آنها با تغییر فصلها مهاجرت می‌کردند و بقای آنها به توانایی آنها در یافتن غذا و سرپناه در طبیعت بستگی داشت. اما حدود 10,000 سال پیش یک تغییر عمیق رخ داد. تحولی چنان چشمگیر که برای همیشه مسیر تاریخ بشر را تغییر داد. طلوع کشاورزی. در هلال حاصلخیز، منطقه‌ای که از درح رود نیل تا بین النهرین امتداد دارد، انسان‌ها شروع به کشت گیاهان و اهلی کردن حیوانات کردند. این نقطه عطفی در رابطه ما با دنیای طبیعی بود. انسان‌ها دیگر تنها به هوی و هوس طبیعت وابسته نبودند، بلکه شروع به شکل دادن فعالانه به محیط خود، کشت محصولات و مدیریت گله‌های حیوانات کردند. این گذار به کشاورزی یک رویداد واحد نبود، بلکه یک فرایند تدریجی از آزمایش و نوآوری بود. اعتقاد بر این است که زنان که به طور سنتی نقش محوری در جمع‌آوری غذاهای گیاهی داشتند، ممکن است اولین کسانی بوده باشند که کاشت غلات وحشی را آزمایش کردند. با گذشت زمان، انسان‌ها تکنیک‌هایی را برای کاشت، مراقبت و برداشت محصولات کشاورزی توسعه دادند که منجر به اهلی شدن گندم، جو، عدس و سایر محصولات اصلی شد. این توانایی تازه یافته برای کشت غذا تأثیر عمیقی بر جوامع بشری داشت. این امور منجر به سبک زندگی ساکن شد، زیرا جوامع روستاهای دائمی را در نزدیکی مزارع خود ایجاد کردند. مازاد غذا و منابع تولید شده توسط کشاورزی، رشد جمعیت و تخصصی شدن نیروی کار را ممکن ساخت. برای اولین بار در تاریخ بشر، همه مجبور نبودند انرژی خود را صرف وظایف فوری بقا کنند. این امر راه را برای ظهور ساختارهای اجتماعی، صنایع دستی و فناوری‌های جدید هموار کرد. ظهور کشاورزی آبشاری از تغییرات را به همراه داشت که در تمام جنبه‌های وجود انسان موج می‌زد. همانطور که جوامع کشاورزی از نظر اندازه و پیچیدگی رشد کردند، نیاز به سازماندهی و رهبری نیز افزایش یافت. سلسله مراتب اجتماعی پدیدار شد و برخی از افراد موقعیت‌های قدرت و اقتدار را به دست گرفتند. این اشکال اولیه حکومت، وظیفه مدیریت منابع، حل اختلافات و دفاع از جامعه در برابر تهدیدات خارجی را بر عهده داشتند. مازاد غذا و منابع تولید شده توسط کشاورزی همچنین منجر به توسعه شبکه‌های تجاری شد. جوامع شروع به تبادل کالاها و ایده‌ها کردند و تبادل فرهنگی و گسترش دانش را تقویت کردند. این به هم پیوستگی که ناشی از نیاز به منابع و تمایل به نوآوری بود، زمینه را برای ظهور سیستم‌های اقتصادی پیچیده‌تر فراهم کرد. تغییر از جوامع شکارچی گردآورنده عشایری به جوامع کشاورزی ساکن تأثیر عمیقی بر روابط انسان با دنیای طبیعی داشت. جنگل‌ها برای ایجاد راه برای مزارع پاکسازی شدند و اهلی کردن حیوانات تعادل اکولوژیکی را تغییر داد. انسان‌ها که زمانی با ریتم‌های طبیعت پیوند نزدیکی داشتند، شروع به اعمال نفوذ مسلط‌تری بر محیط خود کردند. انقلاب کشاورزی بدون چالش نبود. وابستگی به تعداد محدودی از محصولات، جوامع را در برابر شکست محصول، خشکسالی و سایر بلایای زیست محیطی آسیب پذیر کرد. نابرابری اجتماعی ناشی از انباشت ثروت و منابع به ویژگی بارز بسیاری از جوامع کشاورزی تبدیل شد. با این حال، علیرغم این چالش‌ها، کشاورزی موجی از نوآوری و خلاقیت را به راه انداخت که مسیر تمدن بشری را برای هزاره‌های آینده شکل می‌داد. گذار به کشاورزی بذرهای عصری جدید در تاریخ بشر را کاشت. مازاد غذا و منابع همراه با ظهور نیروی کار تخصصی شرایط را برای توسعه فناوری‌های جدید و بیان فرهنگی ایجاد کرد. سفالگری، بافندگی و متالورژی پدیدار شدند و فرهنگ مادی جوامع اولیه کشاورزی را متحول کردند. نیاز به ردیابی فصول، مدیریت سیستم‌های آبیاری و درک چرخ‌های طبیعت منجر به توسعه اشکال اولیه نجوم و ریاضیات شد. سیستم‌های نوشتاری پدیدار شدند و به انسان‌ها اجازه دادند افکار،
باورها و تاریخ خود را ثبت کنند. دانش که زمانی به صورت شفاهی از نسلی به نسل دیگر منتقل می شد، اکنون می توانست در طول زمان و مکان ذخیره و منتقل شود. انقلاب کشاورزی صرفاً یک تحول فناوری یا اقتصادی نبود. این یک انقلاب عمیق فرهنگی و اجتماعی بود که تار و پود وجود انسان را تغییر داد. این امر منجر به ظهور شهرها، ظهور ساختارهای اجتماعی پیچیده و توسع اشکال جدید هم دین و فلسفه شد. میراث انقلاب کشاورزی هنوز هم امروز احساس می شود. این پایه و اساس تمدن‌هایی را که در پی آن آمدند شکل داد و دنیایی را که در آن زندگی می‌کنیم و چالش‌هایی را که با آن روبرو هستیم شکل داد. همانطور که با پیامدهای زیست محیطی شیوه‌های کشاورزی خود دست و پنجه نرم می‌کنیم و برای ایجاد آینده‌ای عادلانه‌تر و پایدارتر تلاش می‌کنیم. ضروری است که درس‌های گذشته و قدرت تحول آفرین نبوغ انسانی را به یاد داشته باشیم. همانطور که در آستانه قرن 21 ایستاده‌ایم، احاطه شده توسط شگفتی‌های نبوغ انسانی، طبیعی است که در مورد منبع موفقیت خود تعمق کنیم. چه چیزی هومو ساپینس ها را از ریشه های فروتن خود به عنوان نخستی سانان ابزارساز به سمت تبدیل شدن به معماران تمدن، کاوشگران فضا و شکل دهندگان سرنوشت سیاره ما سوق داد؟ به نظر می رسد پاسخ در یک ویژگی تعیین کننده نهفته نیست، بلکه در تلاقی عواملی، تعامل منحصر به فرد، زیست شناسی، فرهنگ و جستجوی بیوقفه دانش نهفته است. یک توضیح قانع کننده برای مزیت انسانی در مغز خارق العاده ما نهفته است. در مقایسه با خویشاوندان نخستیمان، مغز ما به طور قابل توجهی بزرگتر است. به ویژه نئوکورتکس، منطقه‌ای که مسئول عملکردهای شناختی سطح بالاتر مانند زبان، تفکر انتزاعی و برنامه ریزی است. این ظرفیت مغزی گسترش یافته نتیجه میلیون‌ها سال تنظیم دقیق تکاملی فضای اسبی را برای اجداد ما فراهم کرد تا ابزارهای پیچیده را توسعه دهند، در تعاملات اجتماعی پیچیده حرکت کنند و با طیف وسیعی از محیط‌ها سازگار شوند. با این حال، اندازه مغز به تنهایی نمی‌تواند به طور کامل دستاوردهای قابل توجه گونه ما را توضیح دهد. از این گذشته، نئاندرتال‌ها، پسرعموهای تکاملی نزدیک ما، دارای مغزهایی با اندازه قابل مقایسه با مغز ما بودند. اما دودمان آنها به پایان نابهنگامی رسید. چیزی که هومو ساپینس ها را واقعاً متمایز می‌کند، چیزی که شعله‌های موفقیت ما را برافروخت، ظرفیت بی‌نظیر ما برای یادگیری اجتماعی و انتقال فرهنگی است. برخلاف حیوانات دیگر که رفتارهای آنها تا حد زیادی توسط غریزه و یادگیری محدود تعیین می‌شود، انسان‌ها استاد تقلید، نوآوری و انباشت دانش در طول نسل‌ها هستند. ما یک انگیزه ذاتی برای یادگیری از اطرافیانمان، برای ساختن بر اساس اکتشافات پیشینیانمان و انتقال خرد انباشته خود به نسل‌های آینده داریم. این ظرفیت برای تکامل فرهنگی که در هماهنگی با تکامل بیولوژیکی ما عمل می‌کند، ما را با سرعتی بی سابقه به جلو سوق داده است. داستان انسان صرفاً داستانی از درخشش فردی نیست. این گواهی بر قدرت هوش جمعی، ظهور یک شبکه جهانی از ذهن‌هایی است که در طول زمان و مکان با هم کار می‌کنند. از اولین جوامع شکارچی گردآورنده که دانش مربوط به تکنیک‌های شکار و ابزارسازی را به اشتراک می‌گذاشتند، تا دنیای به هم پیوسته امروزی، جایی که ایده‌ها و نوآوری‌ها با سرعت برق پخش می‌شوند، توانایی ما برای همکاری، برقراری ارتباط و ساختن بر اساس دستاوردهای یکدیگر سنگ بنای موفقیت ما بوده است. زبان، قدرتمندترین ابزار گونه ما، در پرورش این هوش جمعی نقش اساسی داشته است. از طریق کلمات گفتاری و نوشتاری سیستم‌های پیچیده‌ای از دانش ساخته‌ایم. داستان‌هایی را به اشتراک گذاشته‌ایم که درک ما از جهان را شکل دادند
و ارزش‌های فرهنگی را در طول نسل‌ها منتقل کردند. زبان به ما این امکان را داده است که شکاف بین افراد، جوامع و حتی قاره‌ها را پر کنیم و یک ملیله مشترک از تجربه انسانی ایجاد کنیم. این به هم پیوستگی، این توانایی برای بهره برداری از شبکه وسیعی از ذهن‌ها، پیشرفت‌های فناوری ما، تلاش‌های هنری ما و ظرفیت ما برای همدلی و درک را تقویت کرده است. این به ما این امکان را داده است که با چالش‌های پیچیده از ریشه‌کن کردن بیماری‌ها گرفته تا کاوش در کیهان که برای هر فرد یا حتی یک نسل غیر قابل حل بود مقابله کنیم. انقلاب دیجیتال با ارتباط آنی و دسترسی به مخازن وسیع دانش این به هم پیوستگی را تقویت کرده و یک مغز جهانی با مقیاس و پیچیدگی بی سابقه ایجاد کرده است. ما در عصری زندگی می کنیم که ایده ها می توانند در یک لحظه در سراسر جهان حرکت کنند. جایی که همکاری ها در قاره ها گسترش می یابد و دانش جمعی بشریت تنها با چند ضربه کلید فاصله دارد. این به هم پیوستگی اگرچه بدون چالش نیست، پتانسیل عظیمی برای پرداختن به مسائل جهانی، تقویت درک و باز کردن مرزهای جدید نبوغ انسانی دارد. همانطور که به سفر قابل توجه هومو ساپینس از ریش‌های فروتنمان تا جایگاهمان به عنوان گونه غالب روی زمین فکر می‌کنیم، طبیعی است که بپرسیم آینده چه چیزی را در خود جای داده است. آیا کنجکاوی سیری ناپذیر ما، اشتیاق ما برای کاوش و درک ما را به جلو سوق خواهد داد؟ آیا بر چالش‌هایی که پیشرو داریم غلبه خواهیم کرد و آینده‌ای خواهیم ساخت که همه انسان‌ها بتوانند در آن رشد کنند؟ پاسخ به این سوالات در حاله‌ای از ابهام باقی مانده است. با این حال، اگر تاریخ راهنما باشد، می توانیم مطمئن باشیم که هومو ساپینس ها به سازگاری، نوآوری و تلاش برای فردایی بهتر ادامه خواهند داد. ما گونه‌ای هستیم که جرأت کرده ایم رویای راه رفتن روی ماه، کشف اسرار کیهان، ایجاد جهانی عادلانه‌تر و برابرتر را در سر بپرورانیم. و در حالی که مسیر پیش رو ممکن است مملو از عدم قطعیت باشد، ما همان جرقه نبوغ، همان ظرفیت شفقت و همان روحیه تزلزل ناپذیر اکتشاف را که ما را از همان ابتدا هدایت کرده است در درون خود داریم. چالش هایی که امروز با آن روبرو هستیم، تغییرات آب و هوایی، نابرابری اجتماعی، اختلالات فناوری، دلهره آور هستند اما غیر قابل حل نیستند. با مهار قدرت هوش جمعی خود، با پذیرش تنوع اندیشه و تجربه و با هرگز از دست ندادن دیدگاه بشریت مشترکمان، می توانیم در این آبهای متلاطم حرکت کنیم و مسیری را به سوی آینده روشن‌تر ترسیم کنیم. داستان هومو ساپینس به پایان نرسیده است. از بسیاری جهات تازه شروع شده است و همانطور که به قلمروهای ناشناخته قرن 21 و فراتر از آن قدم می‌گذاریم، پتانسیل ایجاد آینده‌ای شایسته گذشته قابل توجه خود را با خود حمل می‌کنیم. حماسه هومو ساپینس از آغاز فروتنان ما تا جایگاه فعلیمان به عنوان حافظان سیار خود، گواهی بر روح تسخیر ناپذیر خود زندگی است. ما از دشت‌های آفریقا به دورترین نقاط منظومه شمسی خود سفر کرده‌ایم که توسط کنجکاوی سیری ناپذیر و جستجوی بی‌وقفه دانش هدایت می‌شویم. ابزارهای ما از ابزارهای سنگی ابتدایی به فناوری‌های پیچیده‌ای تبدیل شدند که قادر به تغییر شکل دنیای ما و فراتر از آن هستند. با این حال، همانطور که در این مقطع حساس در تاریخ خود ایستاده ایم، با یک سوال عمیق روبرو هستیم. انسان بودن در عصر پیشرفت بی سابقه فناوری و به هم پیوستگی به چه معناست؟ پاسخها به هیچ وجه ساده نیستند و مسیر پیشرو مملو از وعده و خطر است. همانطور که با معضلات اخلاقی ناشی از هوش مصنوعی دست و پنجه نرم می‌کنیم، با چالش‌های تغییرات آب و هوایی روبرو می‌شویم و برای ایجاد آینده‌ای عادلانه‌تر و پایدارتر تلاش می‌کنیم.
باید درس‌های نهفته در روایت تکاملی خود را به یاد داشته باشیم. ظرفیت ما برای همکاری، توانایی ما برای یادگیری از اشتباهات گذشته‌مان و اعتقاد تزل ناپذیر ما به قدرت نبوغ انسانی، چراغ راهنمای ما در پیمایش پیچیدگی‌های قرن 21 و فراتر از آن خواهد بود. داستان هومو ساپینز هنوز در حال نگارش است و فصل‌هایی که آشکار می‌شوند به انتخاب‌هایی که امروز انجام می‌دهیم بستگی دارد. بیایید عاقلانه با دلسوزی و دوراندیشی انتخاب کنیم تا نسل‌های آینده جهانی را به عرش ببرند که در آن روح انسان همچنان شکوفا می‌شود و به سوی ستارگان و فراتر از آن دست می‌یابد.